درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر هومر گرامی هستم با برنامه دیگه در مورد از مجموعه شاهنامه با هومر آبرامیان. در حقیقت این برنامه نتیجه گیری داستان سیاوش است. میریم پیش پدر هومر گرامی و ازش میپرسیم که چرا داستان سیاوش رو انتخاب کرد. حالا میریم پیش پدر هومر و گفتگومون آغاز میکنیم. هومر جان، درود بر شما. با درود و آفرین بر تو افشین بسیار گرامی و با سپاس بیکران از جوانان دانشپژوه و همه دیگر جویندگان دانش که داستان سیاوش را از آغاز تا پایان اندوهبار آن با ما نشستند و با افشاندن سرریز مهر خود بر سر من و تو کار این پژوهش را بر ما هموار ساختند. با نگرشی خردمندانه افشین جان از من خواستی که نگاهی دوباره به این داستان داشته باشیم و آموختنی‌های بایسته را از آن برگیریم. سپاسگزارم که این رو پیشنهاد کردی و من رو واداشتی که دوباره برگردیم از آغاز تا پایان نگاهی به این داستان بیاندازیم. سپاسگزار از شما پدر عمر. همین میخواستم ببینم که چون شما بعد از اینکه ما مجموعه شاهنامه با هومر آبرامیان رسونیم به پیروزی فریدون بر ضحاک، اونجا دیگه قطع شد، دیگه ادامه ندادیم داستانو و شما گفتین یه داستان دیگه شروع کنیم و پیشنهاد دادین که داستان سیاوش رو انتخاب کنیم. از بین این همه داستانهای زیادی که شاهنامه داره شما داستان سیاوش رو انتخاب کردید. می‌خواستم ببینم که چرا این داستان انتخاب. توی برنامه متوجه شدم چقدر پند داشت اینا و یه نتیجه گیری کلی بکنیم، نگاه خود شما رو ببینیم که چطور هست به پندهای این داستان. گوش می‌کنیم به صحبتاتون. من می‌خواست که شاهنامه رو از آغاز تا پایان در کنار تو با هم برم، ولی از اونجایی که این بیماری بر من یورش آورد و ناتوانم ساخت، دانستم که توان به فرجام رساندن همه این آرمان بزرگ رو نخواهم داشت. از این رو برگزیدم داستان سیاوش شد، چرا که همون گونه که بارها در گفتگوهای خودمون به تو گفتم، از دید من داستان سیاوش جان شاهنامه است. از این رو بود که من گمان بردم خب اگر زمان داشته باشم برای گزارش یکی از داستان‌های ارزشمند، بهتر است بروم سراغ داستان سیاوش. از این رو بود که پس از پایان داستان پیروزی فریدون بر ضحاک رها کردم، ناگهان آمدیم به سراغ داستان سیاوش که بازی میان این دو داستان بسیار بسیار فراوان بود. خردمندانه تر این بود که ما از همونجا پی میگرفتیم، ولی این کار بایسته کسانی بود که زمان میداشتن. من زمان ندارم، این بیماری زندگی من رو از بیخوبون دگرگون کرد. برگردیم به همین داستان سیاوش. در همین جا باید بگویم که بسیاری از داستان‌های شاهنامه از آن میان. داستان بسیار اندوهبار سیاوش را نمیتوان افشین جان بیرون از گستره فرهنگ ایران شهری بررسید، چرا که کنش و منش پهلوانان شاهنامه با تار و پود فرهنگ و جهانبینی و هستی شناسی ایرانی تنیده شدند. اگر این تار و پود و اگر این رازوارگی های تو در توی این فرهنگ را نشناسیم، آنچه که از این داستان ها بر جای خواهد موند پوسته رنگین و بسیار زیبای این داستان ها خواهد. درست مانند یک گوشماهی بسیار زیبا با نقش و نگارهای خیال انگیز ولی آهکی. گوشماهی اگر بخواهیم به مروارید درون این پوسته آهکی دست یابیم، چاره ای نیست جز این که از زیبایی برون این گوشماهی آهکی چشم بپوشیم و این پوسته خوشرنگ و نگار را بشکنیم تا به مروارید برسیم. اگر فرهنگ ایران را همانند یک کاخ ورجاوند بنیاد در نگر آوریم، نخستین سنگ پایه آن، اما گونه که بارها و بارها در این رشته گفتارها من رو تو با هم گفتم، نخستین سنگ پایه فرهنگ ایران داستان آفرینش ایران است. همان گونه که نخستین سنگ پایه دینهای ابراهیمی مانند یهودیت، مسیحیت، اسلام و بهائیگری همان داستان خلقت است.
همه آیین‌های دینی و آیین‌های کشورداری در یهودیت و مسیحیت و اسلام بر شالوده همین داستان خلقت ساخته و پرداخته شده و بر سر پا ایستاده است. در این نمونه آنچه که امروزه در کشور ما می‌گذرد، نگاه کنید، از خارشماری زنان و همین لایحه شرم‌آور حجاب که مایه شرم دردناک هر زن آزاده یا آزاده مرد ایرانی است، تا گشت ارشاد، تا بی ارزش شمردن جان و چوبه های دار و دست و پا بریدن ها و دیگر تبهکاری های آخوندی، همه و همه برآمده است همین داستان جهانسوز خلقت است. این رو در خدای نامه آنجا که من به یاد دارم گفتیم، اگر زندگی به جا باشد و نیاز باشد باز هم من نشان خواهم داد. سخن یاوه نیست. ما هم هنگامی که از فرهنگ ایران سخن میگوییم، از فرهنگی سخن میگوییم که بنیادش بر داستان بسیار اندیشه انگیز آفرینش شالودریزی گشته و چنان خورشیدی در سپهر فرهنگ جهان میدرخشد. همه چیز از آنجا برمیاد. اکنون میخواهیم بدانیم که در این داستان، در داستان آفرینش ایرانی، سخن بر سر چیست و این داستان چه پیوندی با داستان سیاوش دارد. در این داستان میخوانیم در ازل اهورا بود و اهریمن، هر یک از دیگری جدا. ببینید، از همین جا شما جوانان دانشپژوه را به درنگیدن در واژه های این داستان فرا میخوانم. ببینید، نگفت در آغاز، گفت در ازل. اگر میگفت آغاز، ناگزیر به یک زمان کرانمند رهنمون میشدیم. زمانی که در جایی آغاز شد، از آنجا که آغاز دارد پس پایان هم دارد. ولی ما میدانیم که زمان نه سر دارد و نه ته. با چنین آگاهی است که در آن من و تو و نیاکان من و تو که میگوید ازل یا اثر، ازل همان اثر است، یعنی بدون سر. واقعی آ یا وات آ، این آوای ا نشان نایی است، مانند ا مرداد که می شود نامردنی، انیران که می شود ناایرانی، بیگانه، ابرنایو که می شود نابرنا، پیر، فرسوده، امهرک که می شود بیمرگ، نامیرنده، اناهیت که می شود بیگناه، بی آلایش، آگ. پس ازل که همان اثر باشد، اثر با سین، می شود بی سر. زمانی که سر ندارد، چون سر ندارد پس پا هم ندارد. این خود یک نکته بسیار بسیار شایان درنگیدن است که در بینش ایرانی نیاکان ما از چندین هزار سال پیش هنگامی که این داستان رو میپرداختن میدانستن که زمان نه سر دارد و نه ته. نگفتن از آغاز، خلقتی در کار نیست، سر ندارد که 7000 سال پیش به گفته تورات یا 1 میلیارد سال پیش یا فلان سال پیش جهان آغاز شد. چنین نیست، سر ندارد. در ازل اهورا بود و اهریمن، هر یک از دیگری جدا. ببینید روی این واژه ها بدرنگید. خب یعنی چه هر یک از دیگری جدا؟ یعنی اهورا و اهریمن هر دو بودن ولی هر یک از دیگری جدا. یعنی اینکه هیچ گونه پیوندی میان اهورا و اهریمن نبود. پس اهریمن آفریده اهورا نیست. نکته رو گرفتید؟ وارون دینهای ابراهیمی که ابلیس یا شیطان از مخلوقات خود الله است و پیوندی میان این دو ناگسستنی است، یعنی الله و شیطان یا الله و ابلیس همواره با همن. چرا؟ چون ابلیس یا شیطان را خود الله خلق کرد. ولی در اینجا در بینش ایرانی نه. بزدا یا هستی بخش آنچنان پاک است که چنین چیزی پدید نمی آورد
به جان با آفریدگان خود بیندازد. سپس میگوید هرمزد در روشنایی بیکران بر فراز و اهریمن به پس دانشی و زدار کامگی در تاریکی بی پایان در فرود. از بی خوبون اصلا جدایم. پس دانشی یعنی ناآگاهی از آنچه که پیش روست و زدار کامگی یعنی خوی ویرانگری و تباه کنندگی. اگر میخواهید شناخت بهتری از زدار کامگی داشته باشید، نگاهی بیاندازید به کارنامه اسلام و مسلمانی از محمد تا جمهوری اسلامی و القاعده و داعش و طالبان و اخوان المسلمین و فدائیان اسلام و دیگر پتیارگان جهان ویرانگر در 1400 سال گذشته تا به امروز، به ویژه به کارنامه 46 ساله دستگاه دوزخی حکومت نمگین دامن اسلامی، خشکاندن رودها و دریاچه ها و تالاب ها، خشکاندن آبهای زیرزمینی و فرونشست زمین، تباه کردن جنگل ها و نخلستان ها، تباه کردن زندگی مردم، کشتن و خون ریختن و بند و زندان و شکنجه و اعدام، دروغ و دقا و تقیه و غارت و چپاول اختلاس، اینها همه نشانه های زدار کامگی است. این واژه زدار کامگی را در داستان آفرینش ایرانی خواهید خواند. ویژه اهریمن است. هرمزد به همه آگاهی بدانست که اهریمن هست. ببینید هنوز هیچ نشانی از گیتی یا هستی نیست. سخن بر سر دو گوهر است، دو گوهر نیک و بد، شایست و ناشایست. یکی در بالا در روشنایی بیکران، دیگری در فرود در ژرفای پایین در تاریکی بیکران. هرمزد با همه آگاهی بدانست که اهریمن هست، به زودی خواهد تاخت و جهان شاد و روشن او را به رشک کامگی فرو خواهد گرفت. یگانه راه پایداری در برابر اهریمن این بود که سپاهی بزرگ برای خود بیافرید. سپاهی که امروزه آن را به نام گیتی میشناسیم، جهان هستی. سپاهی آراسته به آب و خاک و گیاه و جانور، خورشید و ماه و ستاره و اختران و نیروی کشش و رانش و همه دیگر اندامهای هستی. این سپاهی است که هرمزد میخواهد با آن به نبرد با اهریمن. پس هرمزد این گیتی بیکرانه را در اندیشه خود بیافرید، نه اینکه بساخت، بیافرید. مانند یک مهندس که یک فرانمای یک سازه یا یک ساختمان را در اندیشه خود پدید بیاورد. یک جهان بی جنبش و بی پیکر، جهانی نادیدنی و نابسودنی. آنگاه روی به این آفریده های بی پیکر کرد و گفت: ای باشندگان جهان میمون، اهریمن زدار کامه به زودی به جهان شاد و روشن ما یورش خواهد آورد تا همه چیز را به تباهی کشد. من به تنهایی توان پایداری در برابر پتیارگی های او را نخواهم داشت. اگر شما را پیکر هستی ببخشایم، آیا آماده اید که به نبرد با اهریمن بیاری من برخیزید؟ ما همه گفتیم: آری ای خداوند، تو به ما پیکر بده تا به میدان رزم با اهریمن درآییم. همین که این بگفتیم، خورشید پرتو افشان شد، ماه و دیگر روشنان آسمان هر یک در سنگر خود جای گرفتند، آبها روان گشتند، گیاهان و جانوران پا به چرخه زایش و رویش و بالش گذاشتند و نبرد کیهانی نیک و بد میان دو سپاه اهورا و اهریمن سر گرفت. با این سراندیشه پیدایش گیتی و پیدایش آدمی بر روی زمین آماجی دارد، بسیار ورجاوند، بسیار ستودنی، که هر یک از ما در زمان خود باید آن آماج رو به فرجام رسانیم. باید در راستای آن فرجام نخستین بکوشیم. از آن سو اهریمن نیز در تاریکی خود دست به کار آفرینش دیوان شد. دیو تباهی، دیو بیماری، دیو مرگ،
دیو رشک ورزی، دیو زیاده خواهی، دو دیو گردن فراز آز و نیاز، دیو بددلی و کینه توزی. ببینید اینها همه دیوانند. دیو گرسنگی و تنگ دستی، دیو خشکسالی و جز اینها. و با چنین سپاهی هراسانگیز به جهان شاد و روشن ما یورش آمد و همه چیز را به گند هستی خود بیامد و خروش برکشید که من آسمان را دریدم، آبها را بیالودم، زمین را پهن بگشودم و آن را با تاریکی بیامیختم. یعنی اون جهان شاد و روشن ما را به تاریکی هستی خود بیالودم. گیاهان را خشکاندم، بیماری و مرگ را بر زیستمندان چیره گرداندم، رشک ورزی و کینه توزی و ترس و فزون خواهی را در دل مردمان کاشتم. در پی این یورش بدفرجام همه چیز دچار دستخوش آشوب و به هم ریختگی شد، ولی نه آنچنان که به پیروزی اهریمن بیانجامد، چرا که آدمی در پرتو خرد و بینش و منش خود نیک از بد و شایست از ناشایست می‌شناسد و نمی‌گذارد که کار به گسیختگی و شکست همه سویه بیانجامد. در این چشمانداز جنگ کیهانی نیک و بد تنها به یارمندی و همرزمی آدمی به پیروزی فرجامین نیکی خواهد انجامید. من بارها این را گفتم، خدا به من نیاز دارد، به تو نیاز دارد. ما بندگان خدا نیستیم، بندگان الله نیستیم، ما دستیاران خداییم برای آراستن گیتی. این رو باید بدانیم جایگاه خودمان را. پیشانی بر زمین مالیدن، پیشانی بر خاک ساییدن، اینها خویشکاری آدمی نیست. خویشکاری آدمی در روی زمین، آراستن زمین، آراستن گیتی به بهترین ارزش هاست. این نبرد است. ما برای این جنگ به این جهان آمدیم، نه برای خوشباشی ها. ولی این چیزی از توان بدی نمی خواهد، چرا که در گذرگاه پرفراز و فرود زندگی بسیاری از مردم از خویشکاری همیشگی خود دور می شوند. اما اون که می بینیم و زمینی فرمانروایی ضحاک و ضحاکیان را فراهم است. چنانچه ما مردم ایران بارها و بارها ضحاک و ضحاکیان را بر سر کار آوردیم و لگام سرنوشت خود را به دست آن پتیارگان دیوخو سپردیم. در این چشمانداز به کار بستن خویشکاری یا وظیفه پیمانی است همیشگی. از اینجا میخواهم اندک اندک بیاییم به سراغ سیاوش. به کار بستن خویشکاری پیمانی است همیشگی میان آدمی و خدا. پس آنکه خویشکاری خود را میشناسد، البته شاید اینجا باز هم نیازی باشد که بگوییم از کدام خدا میگوییم، کاری به الله ندارد. درباره خدا دوستان میتوانند برنامه خدای نامه ما را ببینند. پس آنکه خویشکاری خود را میشناسد و آن را به کردار در میآورد، با خدا یگانه و این همان میشود، یعنی خدا میشود. این بینش ایرانی است، این سخن من نیست. سیاوش پسر کیکاووس، پرورش یافته در دامن رستم، چنین مردی است. او تنها یک شاهزاده یا یک پهلوان نیست. سیاوش در شمار راستانی است که هرگز پیمان خود با اهورامزدا را نشکست. همون پیمان نخستین. اهورامزدا گفت آیا آماده اید به نبرد با اهریمن بیایید؟ ما همه گفتیم آری. پذیرفتیم، پیمان بستیم. افشین جان، من و تو پیمان بستیم برابر این سرچشمه، این سراندیشه با خدا. حالا این پیمان رو چه کنیم؟ پیمان رو باید پاس داد. سیاوش هرگز این پیمان رو نشکست. پیش از آن که به کالبد هستی درآید، این پیمان پذیرفت که به هیچ روی تن به پستی ندهد
و در برابر اهریمن سپر نیفکند و پیمان بسته شده را هرگز نشکند، چرا که می‌دانست پیمان شکنان مایه ویرانی و دروغ گویان مایه تباهی کشورند. در دینکرد که از نامه‌های کهن ایرانی است می‌خوانیم هنگامی که کاووس سوار بر تخت پرنده به آسمان رفت، ایزد نریوسنگ یکی از ایزدان ایرانی خواست تا جان او را بگیرد، ولی روشی کیخسرو یعنی روان کیخسرو که هنوز زاده نشده بود گفت اینها داستان است، ولی در لابلای این داستان ها بنگرید جانمایه فرهنگ ایران را. گفت ای نریوسنگ کاووس را نکش، زیرا از پشت این مرد سیاوش و از پشت سیاوش من پدید خواهم آمد، من که خسروم، من که از توران او را بیرون میکشم، یعنی افراسیاب را، او را که از همه دلیرتر است، او را که بزرگترین و در هم شکننده ترین دلیران و سپاهیان است. یعنی درخواست میکند، خواهش میکنم این کاووس رو نکش، چون میبایست از پشت او سیاوش، از پشت سیاوش من باید زاده بشم، کار جهان را من باید به فرجام برسم. کی؟ نه خود سیاوش بلکه پسر کیخسرو. فردوسی بیگمان این داستان را در دینکرد خوانده بود. از این روز که میگوید نکردش تباه از شگفتی جهان، یعنی از شگفت‌انگیز است که جهان تباه نکرد که کاووس را هنگامی که میخواست برود باز. نکردش تباه از شگفتی جهان، همی بودنی داشت اندر نهان. سیاوش زو خواست کاید پدید، سیاوش زو خواست کاید پدید، بباید لختی چمید و چرید. باید نگاه کرد. پس کاووس ماند، کشته نشد تا سیاوش بیاید و کشته شود. چنین بود رای جهان آفرین که او جان سپارد به توران زمین. در اینجا نکته بسیار شایان درنگیدن هست. نکته این است که این همه بازیگری های سپیر تنها برای این است که سیاوش از تخمه کاووس، خواهش میکنم افشین جان و شما بینندگان گرامی این نکته را اندکی شرط بنگرید. سیاوش باید از تخمه کاووس و کیخسرو از تخمه سیاوش زاده بشود تا کین سیاوش از پدر بزرگ خود بستاند و افراسیاب را بکشد. خب به نظر شما آیا این خنده‌آور یا بریشخند گرفتن خرد ما نیست؟ آیا فردوسی نیامده است با خرد من و تو یغل دغل بازی کنند؟ آیا رستم به همراه گیو و گودرز و دیگر پهلوانان ایران برای در هم شکستن سپاه توران و کشتن افراسیاب بسنده نبودند؟ بودند. پس چرا باید چشم به راه باشیم تا سیاوش از تخمه کاووس و کیخسرو از تخمه سیاوش زاده بشود و این کار کلان را به فرجام رساند؟ پرسش دیگر این که چرا سیاوش پاک، نکته را بنگرید، چرا سیاوش پاک باید از تخمه ناپاک کاووس به کالبد هستی در آید؟ آیا مردی برازنده تر از کاووس در گسترگی ایران زمین نبود؟ چرا که خسرو میبایست از زهدان فرنگیس دختر افراسیاب تبهکار زاده بشود؟ مگر زنان پاکیزه تن در ایران کم بودند؟ چرا که خسرو میبایست از تبار دو تبهکار بزرگ مانند کاووس و افراسیاب زاده بشود؟ یعنی بزرگترین مرد جهان یا مرد ایران از دو تخمه ناپاک، دو پدر بزرگ ناپاک، پدر بزرگ پدری کاووس، پدر بزرگ مادری
افراسیاب. این همه رازوارگی های تو در تو در این شاهنامه و در دیگر نامه های ایرانی برای چیست؟ این خویشکاری شما جوانان برومند ایرانی است که پاسخ این گونه پرسش ها را بیابید. آنچه که من پس از سالها کندوکاو دریافتم این است که افراسیاب نام یک پادشاه ستم پیشه نیست که دیر زمانی بر توران زمین فرمان راند یا فرمان راند و خاک خوب هر دو سرزمین ایران و توران را به خون جوانانشون بیارد. افراسیاب شاهنامه نماد دروغ و خشکسالی است. همان گونه که کیومرث شاهنامه همون گیومرث اوستا و نماد آدم نخستین، سیامک نشانی از روزگار یخبندان بزرگ، هوشنگ شاهنامه همون هوشیانگ پرذات اوستایی و سرآغاز روزگار کشاورزی و خانه‌سازی و روستانشینی است. طهمورث شاهنامه همون تخم اروپا اوستایی و نماد سپاهیگری و رزماوری و ساختن جنگ افزار است. اژیدهاک سکندی سپوزه شش چشم دارنده هزار چستی اوستا همان ضحاک ماردوش شاهنامه و نماد فرمانروایان ستم پیشه از جنس خمینی و خامنه‌ای است. افراسیاب هم نماد دروغ و خشکسالی است. همان که شاهنشاه داریوش بزرگ در سنگنبشه خود از اهورامزدا می‌خواهد که کشورش را از دشمن و دروغ و دیو خشکسالی دور بدارد. در گرامینامه اوستا با دیو بسیار هراسناکی به نام اپوش آشنا می‌شویم. گزارش این نام در پارسی امروز می‌شود از میان برنده آب. اپوشا که اپوش هم گفته می‌شود هر دو گویش درست است، نام دیو خشکسالی و بیبارانی و دشمن تشتر ایزد باران است که در تیریشت با کالبد اسب سیاه و سهمناکی با گوشها و یال و دم کل در برابر تشتر رخ نشان می‌دهد. خوب است که این فراز را با هم بخوانیم برای شناخت بیشتر افراسیاب. میگوید آنگاه تشتر رایومند یعنی ستاره تیر، رایومند فرهمند به پیکر اسب سپید زیبایی با گوشهای زرین و لگام زرین زرنشان به دریای فراخکرد فرود آمد. در برابر او ببینید اینجا باز هم نبرد نیکی و بدی است. یکی نماد بارندگی و فراوانی و ارزانی و دیگری نماد خشکسالی و نایابی. در برابر او اپوش دیو به پیکر اسب سیاهی به در آید. اسبی کل با گوشهای کل، اسبی کل با گردن کل، بسیار زشت است. اسبی کل با دم کل، یک اسب گر ترسناک یا دیو خشکسالی که در اینجا خواهیم دید که افراسیاب است. آنگاه هر دوان تشتر رایومند فرهمند و اپوش دیو به هم درآمیزند. هر دوان 3 شبانه روز با یکدیگر بجنگند و اپوش دیو بر تشتر رایومند فرهمند چیره گردد. یعنی بدی بر نیکی چیره گردد. این گونه نیست که همواره در هر نبردی نیکی پیروز شود. نه، بارها و بارها نیکی شکست می‌خورد و او را شکست دهد. آنگاه تشتر رایومند فرهمند به پیکر اسب سپید زیبایی با گوشهای زرین و لگام زرنشان به دریای فراخکرد فرود آید. هر دومان به هم درآمیزند. هر دو به یک آوردگاه به میدان نبرد میآیند. دیو خشکسالی و ایزد باران هر دوان به هم درآمیزند. هر دوان با یکدیگر بجنگند تا هنگام نیمروز که تشتر رایومند فرهمند بر اپوش دیو چیره گردد و او را شکست دهد. از این پس بی هیچ بازدارنده‌ای آب در جویهای شما
با بذرهای درشت دانه به سوی کشتارها و با بذرهای ریزدانه به سوی چراگاهها و همه سوی جهان استومند روان گردد. خب چنانچه دیدیم اپوشدی با رنگ تیره و سیاه نماینده می شود. به سخن دیگر رنگ سیاه نماد خشکسالی و دشمنی با باران است. اکنون برگردیم به شاهنامه. درفشش سیاه هست و خفتان سیاه. گزارشی که فردوسی میدهد از افراسیاب. درفشش سیاه هست و خفتان سیاه. ز آهنش ساعد، ز آهن کلاه. همه روی آهن گرفته به زر، نشان سیاه بسته بر خود بر. برگردیم به داستان سیاوش. نام سیاوش در گرامی‌نامه اوستا سیاورشن چم دارندی اسب سیاه است. سیاهی اسب سیاوش از نام او پیداست، شبرنگ بهزاد. ولی این سیاهی آن سیاهی اهریمنی نیست. شاید بتوان گفت نشان بخت سیاه است. سیاوش نه تنها زیبا پیکر و بالا بلند و هورچهر و تنومند است، سرشتش نیز به پاکیزگی خورشید می‌سرد. درباره زیبایی پیکر و رخسار سیاوش که سودابه را گرفتار ساخت و سرانجام زمینی تباهی او را فراهم آورد، در تاریخ بلعمی می‌خوانیم کیکاووس را پسری آمد که او را سیاوش نام کردند. در همه جهان از این سیاوش نیکورویتر کس نبود. یعنی در زیبایی بی همتا بود. این زیبایی برون. زرتشت در آرزوی خوشبختی برای گشتاسپ پادشاه ایران از اهورامزدا چنین میخواهد بشود، یعنی ای کاش بشود که تو پادشاه ایران بشود که تو مانند کیسیاوش زیبا پیکر و بی آلایش شوی. این آرزوی اشوزرتشت است برای پادشاه ایران. بشود که تو همانند کیسیاوش زیبا پیکر و بی آلایش شوی. این سرشت خورشیدگونی سیاوش است که تن او را به پاکی گوهر آتش ساخته است، به گونه ای که بی کمترین گزند از میان دو کوه آتش می‌گذرد و زیان نمی‌بیند. در گرامی‌نامه اوستا از 5 گونه آتش سخن به میان آمده و به هر یک جداگانه درود فرستاده می‌شود. نخست آتش رزی سوانگه، آتش بسیار سزاوار ستایشی که در سرای درخشان مینو در پیشگاه دادار آفریدگار می‌سوزد و چهره جهان را نو به نو و تازه به تازه می‌کند. آسمان و زمین و پری آنها به یارمندی این آتش به کالبد هستی در آمدند. آتش آتشکده ها پرتویی از فروغ این آذر مینوف است. دوم آتش وحوفریان، همان آتش سرشتی یا غریزی است که در کالبد آدمی من و تو و دیگر جانوران فروزان است. جهش و جنبش زیستمندان همه برآمده از این آتش سپنداست. با فرو خفتن این آتش است که مرگ بر آدمی و جانور چیره می‌کرد. آتش سوم اروازیشته، سومین آتش از آذران پنجگانه که آن را شادی بخشترین و رامشدهنده ترین دانستند. رویش و بالش گیاهان از این آتش است. چهارم آتش وازیشته، آتش آسمانی به چم سودرسان و پیشبرنده، آن آتش جهندی که از گرز تیشتر ایزد باران زبانی میکشد و دیو خشکسالی و دیگر دیوان را میرماند. گوهر شاهانه سیاوش از این آتش است. حالا دانستید چرا سیاوش در آتش نسوخت؟
برای که گوهر شاهانه سیاوش از این آتش خداوندی است. پنجم آتش سپنیشتا، به چه برجاوندترین آن آتشی است که در سرای درخشان مینو در برابر اهورامزدا می‌سوزد. کار جهان از این آتش پنجمین آتش سامان می‌پذیرد. روی هم رفته آتش نمود گیتیانی هنجار هستی است، سامان آفرینش و ریتم کیهانی. سیاوش چگونه توانست بی کمترین گزند از میان دو کوه آتش بگذرد؟ برای اینکه راستی و آتش ز یک گوهر. از این روز که آتش نه تنها آسیبی به سیاوش و اسب او نمیرساند، بلکه دوستدار و نگهبان آنهاست، هر دو را، هم سیاوش را و هم اسب او را نگه می‌دارد. بوی دود نمی نشیند بر پیکر سیاوش. با گذر از میان دو کوه آتش، مردی با تن و روانی به پاکی آتش با خود آتش یگانه و این همان می شود. ببینید این یگانگی تن و روان و همگونگی این دو با آتش را در رفتار سیاوش با سودابه می بینید. سودابه زنی است آراسته به همه زیبایی ها و کنش ها و کشش های زنانه. به گفته فردوسی بهشتی است پر از رنگ و بو، در زیبایی هیچ کم ندارد در برانگیختن یک مرد. زنی با چنین ویژگی ها تن و جان شیرین خود را پیشکش سیاوش میکند تا کام خود را روا بگرداند. ولی سیاوش از این مهر و دلدادگی بیزار و هراسان است. چون این گفت با دل که از کار دیو مرا دور داراد کیهان خدیو. نه من با پدر بی وفایی کنم، نه با اهرمن آشنایی کنم. پذیرش پیشنهاد سودابه شکستن پیمانی است که ناگفته میان پدر و پسر بسته شده است. روی گرداندن از مردانگی و پهلوانی و فرازمندی است. در پی کام رفتن و دل به ارزش‌های دیوی سپردن. شکستن پیمان نانوشته با پدر نیست. زانوسایی در برابر اهریمن و بدی را در خود نهادینه کردن است. ولی چگونه میتوان در کنار سودابه بود و رخت از آن همه پلیدی بیرون کشید؟ به خود پلید نشد. مگه میشود؟ چگونه میتوان در یک خانه و در زیر یک آسمانه با سودابه و کاووس زیست و از آسیب این دو ناراستکار در پناه؟ این کاری است بیرون از توان و فراتر از منش پهلوان. این درست است که با درشتی و خشم سودابه را از خود میراند، ولی هنگامی که کاووس فرمان به سر بریدن سودابه میدهد نمیتواند دامن خود را از این آشوب بزرگ بیرون کشد و تماشاگر سر بریدن سودابه باشد. پس پادرمیانی میکند و از پدر میخواهد که از گناه سودابه بگذرد و او را ببخشاید. کاووس و سودابه هر یک به انگیزه از سیاوش میخواهند که پیمان بشکند، یکی با افراسیاب و دیگری با کاووس. و پاسخ سیاوش را در کردار او دیدیم. گذر از میان دو کوه آتش و شکستن پیمان نانوشته با پدر. میتوان از میان دو کوه آتش گذشت ولی نمیتوان پیمان نانوشته با پدر را شکست. و سرانجام پذیرش مرگ و شکستن پیمان با افراسیاب. برای گریز از زشتکاری‌های نامادری از پدر می‌خواهد که فرماندهی سپاه ایران در نبرد با تورانیان که به سرزمین‌های ایرانی یورش آورده بودند را به او واگذارد.
در نخستین نبرد سپاه توران را در هم می‌شکند. افراسیاب در پی خوابی هراس‌انگیز برادر تبهکار خود گرسیوز را آشتی جویانه همراه با ارمغان‌های بسیار گرانبها نزد سیاوش بفرستد. سیاوش از افراسیاب می‌خواهد که 100 تن از خویشاوندان نزدیک خود را به آیین گروگان که آن روزگار بود امروز هم هست نزد او بفرستد. افراسیاب بیدرنگ این فرمان میپذیرد. رستم پیروزمندانه به پیشگاه کیکاووس میرود تا چگونگی کار را گزارش کند. ولی کاووس فرومایه تر از آن است که ارج این پیمان بداند. به جای پذیرش این پیمان و شادی از نخستین پیروزی شگفت‌انگیز پسر، آن هم چنین نبردی با خشمی برآمده از نهاد پلید خود می‌خواهد که سیاوش آتشی بلند برافروزد و همه ارمغان‌های افراسیاب را در آن بریزد و گروگان‌ها را روانه دربار کند تا همه را بردار کشد. سیاوش و رستم بینگر به پیمان بسته شده با آن سوی آمودریا بتازند و بکشند و بسوزند و بچاپند. رفتاری که وارون هنجار آفرینش و وارون مرش ایرانی و ناسازگار با فرهنگ ایران شهری است. رستم با شناختی که از سیاوش دارد به کاووس میگوید شهریارا، این همه خشم و خروش برای چیست؟ آنچه را که خواستی یافتی. سیاوش با افراسیاب پیمان بسته است. او هرگز پیمان نخواهد شکست. پیمان شکستن نه سزاوار شهریاران و پهلوانان است. نهانی چرا گفت باید سخن، سیاوش ز پیمان نگردد زبون. ولی کاووس گوشی برای دهان رستم نیست. رستم را به خانه میفرستد و در نامه‌ای به سیاوش می‌نویسد گروگان‌ها را نزد من بفرست تا همه را گردن زنم و خودت جنگ را تا آن سوی آمودریا پی بگیر. با شناختی که از سیاوش داریم، سیاوش تن به پذیرش چنین فرمان دشمنشانه و شرم‌آور نمی‌دهد و به جای بکارگیری فرمان پدر گروگان‌ها را آزاد می‌کند. پس افراسیاب می‌خواهد که راهی بگشاید تا او و تنی چند از یارانش بگذرند و بروند به هر جا که سایه بدشگون پدر نیست. افراسیاب که مهری پدرانه به سیاوش پیدا کرده، او را به ماندگاری در توران فرا می‌خواند. سیاوش این فراخوان را میپذیرد. پذیرش فراخوان سیاوش و ماندگاری در سرزمین توران از دید ما که از سرچشمه‌های فرهنگ ایران دور افتاده ایم، کاری بود ناستودنی و ناساز با منش پهلوانی، کاری سزاوار سرنوشت بیمزدگان که تنها در اندیشه گذران یک روز بیشتر یا خوشترند. ولی سیاوش آزاده مرد این ساخت و سازهای بی ارزش نیست. سیاوش آمده است تا کار بزرگ خود را به فرجام رساند. خویشکاری او به جهان آوردن کیخسرو است تا پرونده افراسیاب را و زشکاری‌های او را برای همیشه ببندد و آب و خاک و گیاه و جانور را از ستمبارگی‌های او برآورد. افراسیاب با ریختن خون سیاوش هستی و پادشاهی خود را نیز تباه کرد. نکته در اینجاست، اگر دست به خون سیاوش نمی آلود، با همه زشکاری‌های پیشین که داشت می توانست در جرگه بزرگان در کارنامه ایران جاودانه بماند، چرا که سیاوش را پذیرفته بود.
امروز یکی از قهرمانان ما می بود در کارنامه اسطوره‌ای. یک بار دیگر نگاهی به داستان آفرینش ایرانی بیندازیم. هرمزد با خرد همه آگاه از بودن اهریمن و اندیشی او برای یورش آوردن به جهان شاد و روشن اهورایی آگاهی داشت. پس هنگامی که آفرینش مینوعی را پیکر گیتی بخشید، می توانست، خواهش میکنم این نکته را خوب ژرف بنگرید، می توانست پیشدستی کند و با یک یورش جانانه به ژرفنای تاریک اهریمن او را برای همیشه از کار بیاندازد. ولی چنین نکرد. چرا؟ برای اینکه چنین کاری وارون راستی، وارون داد و سامان و هنجاری بود که شیراز بند آفریدگان اوست. اگر اهریمن را از یورش به روشنان باز می داشت، دروج یا همون دروغ که سرشت اهریمن است، بی آنکه سرکوب شود بر کرانه می ایستاد و رنج و بیم آفریدگان همیشگی می بود. از این رو زمانی فرمان رزم و پیروزی به آفریدگان خود داد که دروج بر جهان شاد و پرفروغ او یورش آورد. در این چشمانداز زدن ارزانی آن است که میزند و کینه جویی پاداش کینه توزان است و تباهی سزای یورشگران تبهکار. همان گونه که این روزها گواه تباهی سرنوشت خامنه‌ای و دیگر سران جمهوری ننگین دامن اسلامی هستیم. از همین سراندیشه است که چه در گرامینامه اوستا و چه در شاهنامه ایرانیان هرگز در جنگ و کشتار پیشدستی نمی‌کنند. ولی هنگامی که ستیزه جویان به این مرز پرگوهر میتازند، آنگاه کشتن و نابود کردن آنها جانمایه راستی و داد است. با چنین برداشتی است که میگوییم افراسیاب با کشتن سیاوش خود را نیز کشت، همان گونه که خامنه‌ای با کشتن نیکا شاکرمی و مجید رضا رهنورد و دیگر جوانان خوبچهر ایرانی خود و حکومت خود را نیز کشت، تباه کرد. به خون سیاوش سیه پوشد آب، کند زار نفرین بر افراسیاب. مرگ سیاوش را نه تنها مردمان و همه دیگر زیستمندان، بلکه آب و خاک و گیاه و جانور، زمین و آسمان و ماه و خورشید و ستاره، ابر و باد و باران و خروش خیزابه های دریا هم بر نمیتابد. انگاری که سیاوش جان جهان است. پس کشنده او هیچ راه گریزی نخواهد داشت. به هیچ کرانه هستی نمیتواند پناه ببرد. همان گونه که کشندگان زنان و مردان و کودکان و جوانان بیگناه ایرانی از هنگام رسیدن خمینی گجستک به ایران تا جنبش زن، زندگی، آزادی و تا به امروز در هیچ سرزمین پناهگاهی نخواهند داشت. آنها با دست یازیدن به خون بیگناهان خود را نیز کشتند. چون این است کار سیاوش آزاده در گردش روزگار. سیاوش مردی است با بخت بد. خودش نیز این را میداند که سرنوشت مینوی و جاودانی او بسته به کار و خویشکاری او در این گیتی است. ولی سرنوشت آدمی در گیتی به دست او نیست. این گردش روزگار است که دستی دراز در ساختن سرنوشت این جهانی ما دارد. این را در گرامینامه وندیداد می‌فهمیم، آنجا که میگوید گیتی از بخت و مینو از کنش است. گیتی از بخت و مینو از کنش ماست. از این روز که من جوانان دانشپژوه میهنم را به خواندن بنمایه‌های کهن ایرانی برمی‌انگیزم.
در ژرفنگری به این گونه بنمایه هاست که میفهمیم در هستی شناسی ایرانی پیوند بخت و کار مانند پیوند جان و تن است. تن بی جان لاشی بی ارزشی بیش نیست و جان بی تن در انگار هم نمی کند. پس تنها زمانی که جان و تن با یکدیگر گردایند کارآمد و پرسود میشود. کوتاه سخنی که با کار و کوشش نمیتوان چند و چون بخت را دگرگون کرد. آدمی در چنبر بخت دست و پایی میزند و گاه حافظوار خروش بر میکشد که اگر این آسمان از هم نمی پاشد و اگر گردون به کام ما نمی گردد بیا تا ما فلک را سخت بشکافیم و طرحی نو در اندازیم به شادی گل برافشانیم و می در ساغر اندازیم. گاه در پی لغزشی بحری ای را از دست می دهد و گاه با کوششی پارسایانه خود را از بدی در پناه می دارد. ولی آنچه که مایه رستگاری جاودانه خواهد بود بسته به کار و خویشکاری ما در گیتی است. در این جهان چه می کنیم؟ چرا که آدمی در گذر از مینو به گیتی و دوباره از گیتی به مینو آزادانه راه خود را برمی‌گزیند. و یاد دارید که هرمزد پیش از آنکه آفریدگان جهان مینو را به کالبد هستی درآورد از همه ما پرسید آیا آماده اید که برای نبرد با اهریمن شما را کالبد هستی بخشم؟ و ما همه گفتیم آری. و ما را کالبد هستی بده تا در نبرد با بدیها بیاری تو آیی. سیاوش این پیمان بسته شده با خدای خود را هرگز از یاد نبرد. درد سیاوش این است که شاه از او میخواهد پیمان بسته شده با افراسیاب را نادیده بگیرد و گروگانها را برای کشتن به پیشگاه او بفرستد. به خیره همی جنگ فرمایدم بترسم که سوگند بگزایدم. و او مردی نیست که پیمان بشکند. در پاسداشت پیمان کمترین دودلی به خود راه نمیدهد و برآیند آن را به بهای جان خود میخرد. شکستن پیمان فرستادن گروگان هاست به نزد کسی که دشخیمان خود را با تیغهای آهیخته چشم به راه آنها گذاشته است و سپس جنگیدن با بیگناهان آشتیجوی. و سیاوش خوب میداند که این هر دو را کردگار نمیپسندد. به کین بازگشتن بریدن زدین کشیدن سر از آسمان و زمین چنین کی پسندد ز من کردگار کجا بردهد گردش روزگار. اگر سیاوش پیمان بشکند و دل به کینه بسپارد از دعنا یا دین که همان وجدان و جهانبینی اوست و از آماج برجاوند آفرینش دور خواهد افتاد. انگاری که در برابر آسمان و زمین و همه جهان نیک مزدا آفریده برخواسته و دوشادوش اهریمن به نبرد با اهورامزدا برخواسته است. ولی سیاوش مرد رزم با سامان و هنجار آفرینش نیست. آفریدگار این گیتی گرفتار اهریمن را با داد نگاه می‌دارد و داد همان سامان و هنجار آفرینش است. هنگامی که افراسیاب گرم کشتن اوست این را ژرف بنگرید. سیاوش از بحر پیمان که بست سوی تیغ و نیزه نیازید دست. نفرمود کس را ز یاران خویش که آرد یکی پای در جنگ پیش. بی کمترین پایداری خود را به بخت بد می‌سپارد تا پیمان با افراسیاب را به هیچ روی نشکسته باشد. چرا که در جانبینی او پیمان شکستن بیرون افتادن از راه سامان و هنجار هستی است
دشمنی با آسمان و زمین و آب و خاک و گیاه و جانور است. او میتواند بمیرد ولی نمیتواند زیبایی زیستن جهان را در خود تباه کند. پس روان جهان را در خود نمیکشد و اهریمن را کامروا نمی کند. اینجاست که میفهمیم چرا رفتار سیاوش با مرگ رفتاری ناپهلوان است. هنگامی که ژرف می‌نگریم می‌بینیم رفتاری بسیار پهلوانگونه، پهلوان سرشت. او با دلاگاهی ویژه بزرگمردان آزاده پیایند آنچه که کاووس از او میخواهد را می‌بیند. دو گیتی همی برد خواهد ز من، بمانم به کام دل اهرمن. آنکه دو گیتی را از دست بدهد خود را نیز باخته و از دست داده است. آنکه کام اهریمن را برآورده می کند از خویشکاری خود دور افتاده و نه آن است که باید بود. چون این کسی گسسته و پریشان و سامان به هم ریخته است. با چنین بینشی است که در پاسخ اندرزگویانی که او را به سوی پدر و پیمان شکنی با افراسیاب می‌خوانند میگوید هرچند فرمان شاه برتر از خورشید و ماه است، ولی کسی کوز فرمان یزدان بتافت سراسیمه شد خویشتن را نیافت. نکته ژرف یا بسیار نازک درست در همین جاست. نکته این است که سیاوش از خویشتن خود، از آن خویشکاری خود نمی‌گسلد و با خویشتن خود بیگانه و سراسیمه نمی‌ماند. در چنین راستایی است که به افراسیاب پیام می‌فرستد ز پیمان تو سر نگردد تهی، اگر دور مانم ز تخت مهی. و انگیزه چنین پیمانی نمی‌توانست به نیروی رزماوران خود از توران زمین راهی بگشاید. پس از افراسیاب خواست که بگذارد و آشتی از سرزمینش بگذارد، چرا که همه پلها را پشت سر خود شکسته و هیچ راهی برای بازگشت به ایران برای خود در جای نگذاشته است. سیاوش خوب می‌داند که سودابه شیرگی همه سویه بر خرد و خواست و آهنگ کاووس دارد. پس به امید اینکه یک چند از این کانون تباهی دور بماند از پدر خواست که فرماندهی سپاهیان در رزم با افراسیاب را بدو بسپارد. با امید دور شدن از چنین جایی به دل گفت من سازم این رزمگاه، به خوبی بگویم بخواهم ز شاه، مگر کم رهایی دهد دادگر ز سودابه و گفتگوی پدر. گریختن او از کاووس چشم پوشیدن و گذشتن از گیتی است. رفتن به توران دل سپردن به مرگ است برای رهایی از مرگ همیشگی. نزادی مرا کاشکی مادرم، اگر زاد مرگ آمدی بر سرم. نه اینکه این جهان را دوست نداشته باشد، او همانند همه دیگر پهلوانان شاهنامه دوست شمشیر و میگساری و شکار و خنیاگری است. دوستدار زیبایی است و این زمین زیبا، آن آسمان باز، آن خورشید درخشان، آن بازیگوشی های آهو بچگان، آن خروش خیزابه های دریا، آن تکاپوی پرشکوه بودن. چه کسی میتواند خواهان چنین جهانی نباشد؟ آری، زندگی زیباست، ولی به چه بهایی؟ نه شکستن پیمان و نه جنگیدن با افراسیاب، نه فرستادن گروگانها نزد کاووس تا خونشان بر زمین ریزد، باز نگشتن نزد کاووس و چشم پوشیدن همیشگی از ایران و از تاج و تخت پادشاهی ایران کلانترین و زیباترین
و خوشترین سرزمین جهان همه را دور بریزی، همه در گرهگاهی از گذر زندگی او گردان کرد. او با آهنگ و اراده‌ای که ارزانی هر کس نیست می‌کوشد تا گوهر تابناک خود را از هر گونه آلودگی برآورد. در چنین گستری است که نه تنها در میان پهلوانان شاهنامه بلکه در میان همه پهلوانان جهان بی‌انداز. از این روز که میگویم سیاوش، داستان سیاوش جان شاهنامه است. این نگاه پیران است به او در نشست با افراسیاب. میگوید من ایدون شنیدم که اندر جهان کسی نیست مانند او از مهان، به بالا و دیدار و آهستگی، به فرهنگ و رای و به شایستگی، هنر با خرد نیست بیش از نژاد، ز مادر چنو شاهزاده نزاد. کیکاووس آن پدر نابخرد نیز به فرزند گفته بود تو را پاک یزدان چنان آفرید که مهر آورد بر تو هر کت بدید. پس زنده باد خدا که دوستدار زیبایی است. افراسیاب خود درباره او گفته بود که او را ز گیتی کسی نیست جفت، به تیر و کمان چون گشاید دو سفت. هیچ کس را در زیر آسمان توان آن نبود که کمان او را بگشاید و به زه کند. هنگامی که زمان هنرنمایی رسید 5 زره به هم بسته را با نیزه از زمین برداشت و پیکان تیرش از 4 سپر گیلی گذشت و زورآوران توران مانند گرویزره چنین کسانی را از پشت اسب برداشت و مانند مرغی در زیر بغل زد. با آواز گفتن هرگز سوار ندیدیم بر زین چنین نامدار. سپاهیان توران ما ندیدیم چنین کسی. افراسیاب در نخستین دیدار به او میگوید از این پس نه آشوب خیزد نه جنگ، با آبشخور آیند میش و پلنگ. 2 کشور سراسر پر از شور بود، جهان را در از آشتی کور بود. به تو رام گردد زمانه کنون، برآساید از جنگ و از جوش خون. زمان درازی افراسیاب با سیاوش مهربان بود. جان و دل شهریار توران درخشان بود. در گستری این روشنایی و درخشندگی نیز سیاوش از مرزهای خوبی فراتر گذشت و با فروغ راستی روزنی به دل افراسیاب تبهکار گشود. در شاهنامه خرد برترین ارمغان هستی بخش و بزرگترین فروزش آدمی است. این گرامی ترین نامه در میان نامه های جهان با نام خداوند جان و خرد آغاز می شود. خدایی که آسمان و زمین و پرده آنها را آفرید، آب و خاک و گیاه و زیستمندان را آفرید، آدمی را آفرید و خرد را گردن‌آویز آدمی ساخت. در سراسر شاهنامه پیر شاهنامه‌گوی طوس خرد را نخستین و گرامی ترین آفریده آفریدگار می‌داند. هرچند بزرگی یلان او تنها خردمندی نیست، ولی در سیاوش و کیخسرو خرد پادشاه است. با این همه زیبایی رخسار و گرانمایگی گوهر در سیاوش، اینها هر دو همزاد جدایی ناپذیرند. او همین که به درگاه پادشاه رسید، کاووس شگفتی ز دیدار او خیره ماند، ندیده بود فرزند خود را. بروبر همین نام یزدان بخواند، بدان اندکی سال و چندان خرد که گفتی روانش خرد پرورد.
خرد هر کس به روان اوست. به روان سیاوش چنان است که گویی خود پرورنده و افزاینده خرد است. پیران نیز به افراسیاب میگوید گریدون که آید ز مینوس روش، نباشد بدان فر و اورنگ و هوش. کار خرد آن است که سیاوش دوران خود را چنان که در اندیشه خدا بود باز شناسد. به خویشکاری او آن است که آن اندیشیده را به کردار درآورد. پهنه کاربرد چنین خردی تمامی کیهان است نه ایران. سیاوش پند همسرش فرنگیس برای گریز از توران را نمیپذیرد و در برابر سرنوشت سپر میافکند. نمیپندارد آنچه که باید بشود خواهد شد. هیچ راه گریزی از سرنوشت نیست. در برابر مرگ رفتاری ناپهلوان دارد. سرانجام هراس از مرگ در تن او خانه می‌کند. در این هنگام آن بخت بد خود را نمیخواهد ولی میپذیرد. میان آرزوی او و خواست سپر دوگانگی و ناهمسازی بسیار است. او میخواهد زنده بماند و چرخ یا کردگار میخواهند او بمیرد. مرا چرخ گردان اگر بیگناه، به دست بدان کرد خواهد تباه. به مردی کنون زور و آهنگ نیست، که با کردگار جهان جنگ نیست. پس این نکته این که افراسیاب می‌داند که با کشتن سیاوش خود را نیز کشته است. شاید برای گریز از این سرنوشت بدهنجار است که می‌فرماید بباید که خون سیاوش زمین نبوید نروید گیا روز کین. زیرا اگر این خون سیاوش بر زمین ریخته بشود همیشه جوشان خواهد و خاک آن را در خود نمی‌کشد و تا پس از مرگ افراسیاب هم زمانی بس دراز می‌ماند. هنگامی که خون او بر زمین ریخته شد گیاهی برآمد همانگه ز خون، بدانجا که تشت شد سرنگون. گیاه را دهم من کنونت نشان، که خوانی همی خون سیاوشان. نوشتن که این خون سیاوشان یا پر سیاوشان گیاهی است که هر چند آن را ببرند باز هم می‌روید و بالش دوباره می‌گیرد. این گیاه نشان زندگی پس از مرگ و پیگیری زندگی سیاوش است. در جانبینی ایرانی اگر رشته زندگانی کسی مانند سیاوش و نیکا شاکرمی و مجید رضا رهنورد را ستمگرانه پاره کنند بیگمان با ریخت و رخسار دیگری باز می‌گردد و زندگانی را از سر می‌گیرد. در داستان آفرینش ایرانی هم با هم خواندیم هنگامی که اهریمن آدم نخستین یا گیومرث را کشت تخمه او بر خاک ریخت و زمین آن را نگه داشت و پس از 40 سال از این تخمه گیاهی دوشاخه ریباس رویید. از این دوشاخه نرینه و مادینی آدمیان پدید آمد. بدین گونه آدمی در آغوش زمین مادر و از راه رستنی ها زندگی را شناخت. سیاوش نیز کشته می شود ولی خونش که بر خاک می ریزد نابود نمی شود. در اینجا مرگ و نیستی این همان نیستند، از هم بیگانه اند. پس سیاوش نمرده است. افشین گرامی، با پوزش از اینکه دنباله سخن به درازه کشیده شد جا دارد هنوز ساعت‌ها من در این زمینه بگویم ولی خب زمان بسنده نیست، توان من هم آنچنان نیست. لذت بردیم واقعا پدر مادر، واقعا خیلی جالب بود و سپاسگزارم از اینکه این نکته را قشنگ کنار هم گذاشتین، رفتیم به گذشته قبل از شاهنامه و اینا. به هر حال اینا کمک میکنه به آیندگان ما تا از این داستان‌های پندآمیز، همه این داستان‌ها
به نظر من برای اینه که ما بهتر بتونیم زندگیمون ادامه بدیم. و به هر حال سپاسگزارم از توضیحاتتون. خیلی استفاده، خود من که خیلی استفاده کردم، مطمئنم بینندگانمون هم استفاده میکنن. و تا ایداری بعد اگر سخن دیگه ندارین. بسیار سپاسگزارم از زمانی که برای اون گذاشتید. سپاسگزار از شما. بدرود.